این خودش یک فاجعه است عزیزان من، که حوزه های ما بیخبر از دنیا، علمای ما بیخبر از دنیا، مراجع ما بیخبرن از دنیا، روحانیون ما بیخبرن از دنیا. روحانیون ما کتب مخالفین را مطالعه نمیکنن. اینا هنوز است در حوزه علمی ما چی تدریس میشد؟ شرح تجوید. خب شرح تجوید کتاب خوبیه، اما دیگر اون شبهاتی که خواجه نصیر در اونجا رحمه الله پاسخ داده، دیگر اون شبهات را امروز کسی مطرح نمیکند که شما شرح تجوید بیاید به درد شما بخورد. شرح تجوید اوکیه، شرح تجوید اوکی، یعنی بدکی نیست. شما کتاب الان وهابیت 40 سال قبل عزیزان من، وهابیت امروز خیلی فرق با زمین تا آسمان دارن. و او علتش چیه؟ علتش اینه که به خاطر حکومت ایران، این مسئله رو من بارها گفتم و شما انشاءالله تبارک و تعالی این مطلب را مطالعه بکنید و این مطلب خیلی تفصیل دارد و من خیلی مطلب برای